دیگه خوشمزه تر و ساده تر از این دسر وجود نداره. با اکو کوک باش تا درستش کنیم. چند عدد بیسکویت رو خرد کنید و کف قالب بریزید. یه عدد موز رو روش حلقه کنید. یه ردیف بیسکویت روی موزها بچینید. داخل قابلمه یه بسته کرم کارامل، یه قاشق غذاخوری پودر نسکافه فوری و 2 پیمانه شیر بریزید و یک دست کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. روی حرارت ببرید تا 2 دقیقه بجوشه. مواد رو توی قالب بریزید. و 2 ساعت داخل یخچال بذارید. اطراف قالب رو با چاقو آزاد کنید و داخل ظرف برگردونید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. روی دسر رو با سس و ترافل شکلاتی تزیین کنید. همین حالا دست به کار شو که خیلی راحته. از طعمش هم که دیگه نگم براتون. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.